یعنی اینو اگه نگم تا عمر دارم عذاب وجدانش همراهمه. سوالی نگاش کردم. انگار حرف زدم واسش سخت بود. به هر سختی که بود بالاخره لب باز کرد و گفت من وقتی حسین مسعود بهش نزدیک شدم اما نتونستم. یعنی نشد اصلا. منظورم اینه که حسین اصلا به من دست نزده. بچگی کردم. اینو انداختم تو گوش خالم تا بلکه فشاری باشه تا حسین عقدم کنه. اینو که شنیدم دلم میخواست حتی اگه دروغم باشه باور کنم. هرچند چشماش داشت میگفت که حقیقتو میگه. نفس راحتی کشیدم و چشم بستم. طاهره با بغض گفت حلالم کن دختر خان. از وقتی با اون حالو رسیدمت یه ثانیه نتونستم چشم رو هم بذارم. تو همون حالت چشم بسته با صدای خفه‌ای گفتم دیگه مهم نیست. بهش فکر نکن. تو هم مقصر نبودی. بعدم به بهونه خوابیدن ملحفه رو کشیدم رو سرم و پشتم رو بهش کردم. آه که دلم تنگ شده بود واسه حسین و بوی تنش. واسه آغوشش. از فکر این که به طاهره دست نزده بود لبخند از لبم دور نمیشد. خیالم راحت شده بود و بالاخره تونستم راحت بخوابم. فردای اون روزم با اصرار رضایت خودم ترخیص شدم. حسینم چند باری با طبیب حرف زده بود و خیالش راحت شده بود که از لحاظ جسمی مشکلی ندارم. اما طبیب گفته بود به خاطر خون زیادی که دارم ممکنه دچار سرگیجه بشم و بهتره تنها نمونم تا چند روز. تو مسیر برگشت همراه احمد و حسین بودم. طاهر رفته بود خونه عمه‌اش تا چند روزی رو اونجا باشه. احمد حسابی تو ماشین اخماش تو هم بود و حتی لحظه‌ای نگام نمی‌کرد. حسی بهم میگفت هوریه همه چیزو لااقل واسه احمد گفته. آخه احمد پسر بزرگش بود و حسابی بهش اعتماد داشت. نیمه‌های راه بودیم که احمد بالاخره طاقت نیورد و با لحن بدی گفت سری بعد خواستی بلای سر خودت بیاری همچین گندکاری را ننداز. بگو خودم واسط یه سمی چیزی میارم که شب به صبح نکشیده بدون درد و گرفتاری خلاصت کنه. با بغض سرمو پایین انداختم. حسین اما ساکت نموند و با حالت هشدارگونه‌ای گفت بفهم چه حرفی از دهنت در میاد احمد. خیال نکن پسر ارشد خانی و خانزاده‌ای من میشینم و نگات میکنم تا بزنم هر چی دلت خواست بگی. کسی از گل نازکتر بذاری بگه با من طرفه. خیر سرت خواهرته. جای این که مثل کوه پشتش باشی همچین حرفی بهش میزنی. احمد پوزخندی زد و گفت کدوم خواهر؟ تو که دیگه کل حقیقت رو میدونی چرا حرف مفت میزنی؟ ما به خاطر باباخان سکوت کردیم. وگرنه این دختر خواهر ما نبوده و نیست. تو تموم این سالا هم من هیچ حس برادرانه‌ای نسبت بهش نداشتم. انگار حسم هم اشتباه نبوده. به هر حال این آخرین هشدار منه. هر گیر و گوری تو زندگیتون دارید بین خودتون حلش کنید. یه بار دیگه پای من به درد سرای این دختر باز شه دیگه ساکت نمیمونم. و سر قولی که به ننم دادمم نمیمونم. خودمون کم گرفتاری داریم. باید درد سرای خانومم به جون بخریم. از فردا هم باید از دوست و دشمن حرف بشنویم که دختر خان چرا تو مطبخ خونش قصد جونشو کرده. والا اگه به من باشه که همین امروز به همه میگم والا بلا این دختر اصلا دختر خان نیست. رسوایی و بی‌آبرویشم هیچ ربطی به ما نداره. حیف که پای سلامتی بابا خانم در میونه. تنم یخ کرده بود. احمد همه چیزو میدونست و من شک نداشتم این حرف کم کم از این دهن به اون دهن میشد و طولی نمیکشید که بین کل مردم ده پخش میشد. حسین که جلو کنار احمد نشسته بود برگشت سمتم و نگاه مهربونی بهم کرد و دوباره برگشت رو به احمد. برادر نیستی، مرد که هستی. این دختر تو نگاه کل اهالی ده ناموس تو هست یا نه؟ نشستی پای چرندیات زنی که از همتون کینه داره و حرفشو باور کردی؟ اصلا گیریم که راست بگه. سری چند سال تو امارت شما بزرگ شده. نباید بزنی تو دهن هر بیشرفی که پشتش حرف میزنه. احمد بی‌حوصله گفت تو یکی دهن تو ببند. تا دیروز از سر سیاه مستی صدای حواره تا 2 تا آبادی بالا و پایین میرفت. حالا واسه من دم از مردی و مردونگی میزنی. خوب گوشاتو باز کن زری. اینا رو همین یه بار میگم آویزه گوشت کنی. تا روزی که خان زنده باشه ما همه خفه میشیم و طوری وانمود میکنیم که انگار تو دختر نصرالله خان بودی. اما زبونم لال. اگه خدای نکرده خان طوریش بشه میخوام از همین الان بدونی تو هیچ حقی از ثروت بابا خان نداری. حتی اگه به میل خودش ببخشه. حتی اگه بخواد وقتی زنده است چیزی به نامت کنه. باید بدونی هیچ کدوم از اینا حق تو نیست. یه زمین به نامت زده سگخور. کاری به اون ندارم. اما بعد این حق نداری چیزی ازش قبول کنی. چون همین الانم تو فکر اینه بخشی از سهم ارثت رو بده. خیال میکنه شوهرت وضع مالی درست درمونی نداره و تو از لحاظ مالی تحت فشاری. اگه چیزی گفت قبول نمیکنی. فهمیدی زری؟ دوستای مهربونم،
به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. حسین سری گفت ما هیچ وقت چشم داشتی به مال خان نداشتیم. همون زمینم اگه خود سری بخواد میزنیم به نامت تا خیال نکنیم ما محتاج بذل و بخشش شماییم. خدا رو شکر تنم سالمه. دندم نرم کار میکنم، هر چی زنم بخواد خودم در اختیارش میذارم. احمد چیزی زیر لب گفت و دیگه دنباله حرفشو نگرفت. من اما دلم شکسته بود از دست برادری که هیچ وقت برادری نکرده بود. اما خداوند شاهد بود که من راضی نبودم حتی خاری به پاش بره. احمد ما رو جلوی در خونه پیاده کرد. در خونه باز بود و صدای بازی بچه‌ها از تو حیاط می اومد. با تعجب رو به حسین گفتم چه خبره اینجا؟ حسین کلافه گفت حتما ننمه. وقتی رفتیم تو هر کی هر چی گفت تو جواب نده زری جان. بسپرش به من. باشه گفتم و با قدمای سست همراهش وارد خونه شدم. چند تا بچه داشتن تو حیاط بازی می‌کردن و کل سبزی‌های باغچه رو لگدمال کرده بودن و هر چی گل بود بیرون از باغچه ریخته بودن. حسین فشاری به دستم آورد و زیر گوشم گفت قصه نخور خانومم، خودم همه رو درست میکنم. با خودم گفتم این چیزا اصلا ارزش قصه خوردن نداره. تو اون شرایط فقط دلم به بودن حسین خوش بود، به حمایتش، به دلگرمی دادنش. وارد نشیمن خونه که شدیم دیدم بله، شمسی خانم کل فامیلشون رو جمع کرده و آورده اونجا. انگار نه انگار من از بیمارستان برگشته بودم. سلام و احوال پرسی کردیم و همراه حسین به سمت اتاق رفتیم. اصلا نمیدونستم اون همه زن و بچه چی کاره یه حسین میشن. حسین پیراهنش عوض کرد و گفت خاله ها و عمه ها و زندایی ها من. صبر کن الان دست به سرشون میکنم. بعدم با صدای بلندی مادرش رو صدا زد. شمسی خانم همونطور که دهنش پر تخمه بود با سرخوشی اومد تو اتاق. چیه ننه؟ چرا هوار میکشی؟ حسین با حرص گفت چه خبره اینجا ننه؟ عروسی آقامه و من خبر نداشتم. چرا این همه مهمون دعوت کردی؟ بابا سری تازه از مریض خونه اومده. گناه داره، میخواد استراحت کنه. شمسی خانم چپ چپ نگاهی به من کرد و گازی به خیاره تو دستش زد. حسین کلافه گفت واسه چی به اون نگاه میکنی؟ من دارم باهات حرف میزنم ننه. تو نمیدونستی ما داریم از مریض خونه میایم؟ سری هنوز حالش خوب نیست. برداشتی هرچی فامیلا آوردی اینجا که چی؟ میری همین الان همه رو میفرستی برن. وگرنه میدونی که اگه بزنم به سیم آخر میام و با بی آبرویی همه رو میفرستم خونه هاشون. شمسی خانم با لحن بدی رو به من گفت چی به خوردش دادی اینقدر طرفداری تو میکنه؟ هان؟ چی کارش کردی که چشم دیدن طایفه خودشو نداره و عین یه غلام حلقه به گوش در اختیار خانوماست؟ به حسین قول داده بودم سکوت کنم. واسه همینم هیچی نگفتم. و حسین به جام جواب داد و گفت برو ننه، برو حرص منو در نیار. تا 10 دقیقه دیگه قوم و خوشت جمع کردن و رفتن که هیچ. اما نرفتن میشم همون حبیب کله خراب و گن میزنم به هرچی فامیل آشناست. شمسی خانم قرقر کنم بیرون رفت. درو که بس رو به حسین گفتم کاش این کارو نمی کردی حسین جان، الان از چشم من میبینن. حسین گفت یه مشت زن حراف چپیدن اینجا دارن میخورن و غیبت ما رو میکنن. اینا که 1000 جور پشت سر طرف زدن. این امروش خانومم. بی حوصله مشغول عوض کردن لباسم شدم. 10 دقیقه شد نیم ساعت و خبری از رفتن کسی نشد و مدام صدای شمسی خانم می اومد که داره میوه و آجیل بهشون تعارف میکنه. منم بی حرف گوشه نشسته بودم و آروم آروم موهامو شونه میکشیدم. میدونستم حسین به اندازه کافی عصبانیه و نمیخواستم چیزی بگم که عصبانی تر شه. وقتی دیدم همونطور نشسته و چیزی نمیگه آروم گفتم برم تو نشیمن. یکم میشینم کنارشون، یه وقت فکر نکنن خودمو گرفتم. زشته اینجوری. سری به نشونه این تکون داد و گفت نمیخواد بری. میری باز یه چرندی میگن ناراحت میشی. راستش خودمم زیاد دوست نداشتم برم. واسه همینم دیگه اصراری نکردم. اما اونقدر صدای خنده مهمونا و حرف زدنشون بالا بود که حسین دیگه طاقت نیورد و از جا بلند شد. تا خواستم جلوشو بگیرم در اتاقو به ضرب باز کرد و با صدای بلندی گفت ننه مگه من نگفتم سرم درد میکنه میخوام بخوابم؟ چه خبره؟ هروکر خنده هاتون تا 10 تا خونه اونورتر میره. از پشت سر حسین دیدم یکی از زنا که بی‌شباهت به شمسی خانم نبود به دلخوری گفت وا حسین جان این چه رسم مهمون نوازیه؟ خودت و زنت که چپیدین تو اتاق نمیاین پیشمون بشینین.
اینم از این کارات که اومدی و سرمون داد میکشی؟ حسین بی پروا گفت من دعوت کردم شما رو خاله. خاله پشتش بینازو کرد و گفت شمسی دعوت کرده. به هر حال. حسین حرفش رو قطع کرد و گفت هر کی دعوت کرده بره خونه خودش دعوتی بده. اینجا خونه من خاله. منم تو این شرایط کسی رو دعوت نکردم. زنم مریض احواله. خودمم خسته راهم. الانم لطف کنی زودتر برید، من خستم، میخوام بخوابم. از خجالت دلم میخواست آب شم و برم تو زمین. حسین اما حق به جانب همونجا ایستاده بود. یکی از زنها که بعدم فهمیدم زندایی حسینه، در حالی که شلوار بچه‌شو بالا میکشید با طعنه گفت هزار جور گند و گوه بالا آورده دختره، بازم پشتشو میگیره. معلوم نیست صدق سرخان چقدر گیرش اومده. حسین عصبانی شد و صداشو بالا برد. چی گفتی زندایی؟ زنداییش که زن جوونی بود از جا بلند شد و گفت چیزی نگفتم که. والا به خدا همه از ما سوال میکنن. حقم دارن. میخوام بدونن چی شده که زنت قصد جونشو کرده. مردم یک کلاغ چل کلاغ میکنن زندایی. یکی میگه تو خونه با معشوقش بوده و تو سر رسیدی. زنت هم دست پیشو گرفته خواسته خودشو خلاص کنه. اون یکی میگه مچ تو رو با یکی گرفته و خواسته اینجوری ازت زهر چشم بگیره. ما هم دهنمون بسته است. چی بگیم که توف سربالا نباشه؟ حسین رو کارد میزدی خونش در نمیومد. بازوشو از دست منی که به سختی نگهش داشته بودم کشید و با 2 قدم بلند به زنداییش نزدیک شد و گفت اینو به تو میگم تا بری به هر خری که همچین گویی خورده بگی زن من از برگ گل پاکتره. منم تا عمر دارم نوکریشو میکنم. به کوری چشم هر کی نمیتونه ببینه. شما هم کلاتو صف بش از زندایی. به جای اینکه تو زندگی این اون سرک بکشی و شر بپا کنی، ببین شوهر مفنگیت هم نشینه کیا شده. یه وقت دیدی همون وقتایی که سر تو زندگی این اونه شوهر دست یه زن جوونو گرفت و آورد تو خونت. از همون زنایی که منقل واسش به پا میکنن و پا به پاش مواد میکشن. زنداییش که مشخص بود خیلی زورش گرفته با هرس گفت دایی تو اگه مفنگیه صدق سر توه. تو بودی که مواد دادی دستش. حالا طعنه‌شو به من میزنی؟ حسین پر هرس خندید و گفت دایی من وقتی پای منقل از خود بی خود میشد که من هنوز به دنیا نیومده بودم. برو زندایی. برو این مزخرفاتو به یکی دیگه بگو که شما رو نشناسه. کم تو زندگی در و همسایه فتنه نکردی. نصف حرفایی که پشت سر زن من گفته میشه از دهن شما در اومده. البته خوب شد این حرفا رو زدی یا حساب کار دست منم اومد. توی تصمیم 2 دل بودم که الان تصمیمم قطعی شد. تو اولین فرصت دست زنمو میگیرم و واسه زندگی میبرمش شهر تا هر ننه قمری به خودش اجازه نده از گل نازکتر بهش بگه. حالا هم بفرما. شنیدنی یارو شنیدی دیگه. بعدم به دیوار تکیه زد و دست به سینه ایستاد و تا آخرین نفر از نشیمن بیرون نزد از سر جاش تکون نخورد. شمسی خانمم ریز ریز گریه میکرد و زیر لب منو نفرین میکرد که پسرشو چیز خور کردم. همه که رفتن شمسی خانم با گریه گفت خوب شد دختر خان. الان خوشحالی که قوم و خویش منو از خونت بیرون کردی؟ اینقدر بخیل و بدبختی؟ چی تو گوش این پسر خوندی که با زندایی خودش اینجوری حرف زد؟ حسین که تا اون لحظه سکوت کرده بود بی حوصله گفت بس ننه، حوصله غر زدنای تو یکی رو ندارم. من واسط خبر فرستادم که بیای خونه رو مرتب کنی، یه غذا واسه زنم بار بذاری. پا شدی اومدی مهمون دور خودت جمع کردی، نشستی به بگو و بخند. هی من میخوام احترام تو نگه دارم. اما تو چی کار میکنی؟ گند میزنی به همه چی. شمسی خانم گریه‌اش شدت گرفت. دلم واسش میسوخت. اما اونقدر بددهن بود که جرئت نداشتم بهش نزدیک شم. یه اون بچه بزرگ کن تهش بشه این. بعدم با خشم رو به من ادامه داد. تو که بچت نمیشه از آه منه ها. بچه‌مو اسیر خودت کردی. فکر کردی روز خوش میبینی؟ حسین هرسی تر از قبل گفت دست شما درد نکنه ننه. پشت سر زندگی من آه میکشی. زن من بچه دار نشه تو خوشحال میشی. یالا برو خونت، من غلط کردم گفتم بیا. بعدم بازوی شمسی خانومو گرفت و بی توجه به گریه گذاریش چادرشو سرش انداخت و بردش از خونه بیرون. دوست نداشتم اینجوری با مادرش رفتار کنه، اما جرأت دخالت کردنم نداشتم. نیم ساعتی گذشت و حسین برگشت خونه. تو اون فرصت با وجود ضعف و خستگی سعی کردم یکم خونه رو جمع و جور کنم. حسین که اومد و منو در حال شستن ظرف دید، اخ می‌کرد و گفت پاشو زری جانم، تو تازه از مریض خونه اومدی، باید استراحت کنی. و به زور منو برد تو اتاق و مجبورم کرد دراز بکشم. وقتی خواست از کنارم بلند شه دستشو گرفتم و گفتم حسین جان، در مورد شهر رفتن جدی گفتی؟ نفس عمیقی کشید و گفت یه مدت تو سرم بود جمع کنیم بریم شهر. همونجا واسه من کار بیشتر هست، هم تو از این جو سنگین ده خلاص میشی.
بعد این اتفاقات و این حرفا تصمیمم جدی‌تر شد. اما نظر تو هم مهمه. اگه اینجا رو دوست داری میمونیم. بیدرنگ گفتم میدونی که هیچ دلبستگی به اینجا ندارم جز بابا خانم. بعد از حرفایی که احمد زد، بعد از این اتفاقات و حرفایی که به قول زندایید تو ده پشتم میگن، فکر کنم رفتم بهترین راه باشه. کنارم دراز کشید و دستشو قفل کرد تو دستم و همونطور که خیره بود به سقف گفت خونه رو میذارم واسه فروش. یه پولی دستم بیاد میتونم یه خونه تو شهر اجاره کنم و یه کار کاسبی را بندازم. اینجوری دیگه لازم نیست واسه کسی کار کنم و منت یه قرون دوزار بکشم. برگشتم سمتش و گفتم میگفتی این خونه رو خیلی دوست داری حسین. چطور میخوای بفروشیش؟ لبخندی زد و گفت تو رو خیلی بیشتر از این خونه دوست دارم. دلم میخواد برم جایی که آرامش داشته باشی. بریم شهر، میتونی اونجا بری درستو ادامه بدی. یادمه میگفتی قبل این ماجراها دوست داشتی معلم شی. ناخودآگاه به یاد سیاوش افتادم. سیاوشی که قرار بود منو ببره شهر رو به آرزوهام برسونه. انگار از اون روزی که انگشتر نشونش رو تو دستم انداختن 100 سالی میگذشت. اون سری بی دغدغه اون سالا واسم غریبه بود. خبر داشتم که 2 پسر دارن و زندگی خوبی با سمیه دارن. عمه ناهید میگفت سمیه حسابی عوض شده. شهر نشین شده و کمتر میاده. منم خیلی وقت بود دیگه به اون روزا و سیاوش و سمیه فکر نکرده بودم. یعنی با وجود مرد عین حسین نمیتونستم به کس دیگه ای فکر کنم. با شنیدن حرفای حسین دلم گرم شد که دنیا هر چقدرم بخواد بهم سخت بگیره، وقتی مرد عین اون کنارمه نباید از چیزی بترسم. جمع شدم تو بغلش رو زمزمه کردم حسین بمون کنارم. غذا نمیخوام. فقط میخوام تو بغلت باشم. دستشو دور کمرم حلقه کرد و مشغول نوازش کردنم شد. گرمای دستش خیلی زود گیجم کرد و به خواب عمیقی فرو رفتم. از فردای اون روز حسین دنبال فروش خونه بود. تو ده کم پیش میومد کسی خونه آماده بخره. معمولا هر کسی خودش یه زمین داشت و خونه رو خودش درست میکرد. اما حسین اونقدر خونه رو خوب درست کرده بود و منم اونقدر باغچه رو با صفا کرده بودم که به هفته نکشید 2 مشتری واسش اومد. همین که مشتری واسه خونه پیدا شد، خبر به گوش بابا خان رسید که داماده داره خونه‌ش رو میفروشه. حسین تو خونه نشسته بود و داشت حساب کتاب میکرد که خونه رو چقدر باید بفروشه و چقدر بذاره تا بتونه هم یه خونه تو شهر اجاره کنه، هم یه کار کاسبی راه بندازه. که در خونه رو زدن. خواستم برم در رو باز کنم که حسین مانعم شد و خودش رفت. کمی بعد با شنیدن صدای یا الله گفتن بابا خان حیرت زده از جا بلند شدم. تو اون سالا حتی یه بارم بابا خانم به خونم نیومده بود. سری چند تیکه لباسی که تو نشیمن بود و انداختم تو اتاق و بالشا رو مرتب کردم و دستی به لباسم کشیدم. هول کرده بودم و دست و پام میلرزید. بابا خان همراه میثم اومده بود. خیلی وقت بود برادر کوچیکمو ندیده بودم. حسابی بزرگ شده بود و بی نهایت شبیه بابا خان. آخه همش شهر بود. اصلا به ده سر نمیزد. لبخندی زدم و تعارف کردم بشینه. خواستم برای پذیرایی برم سمت مطبخ که بابا خان مانع شد و با جدیت گفت واسه خوردن چای و شربت نیومدم زری. بیا بشین. هول ورم داشت. با خودم گفتم نکنه چیزی به بابا خان گفتن. نگاه ترسیدم و رو به حسین دوختم و روبروی بابا خان نشستم. حسین اشاره کرد نگران نباش و خودش با اجازه گفت و رفت تا چیزی واسه پذیرایی بیاره. وقتی رفت بابا خان به سمتم برگشت و بی مقدمه گفت مشکل مالی داری دخترم؟ با تعجب گفتم نه خدا رو شکر مشکلی نداریم بابا خان. پس چرا میخواید این خونه رو بفروشید؟ بعد فروشش قراره چیکار کنید؟ تازه فهمیدم واسه چی اومده. لب گزیدم و گفتم آخه ما یعنی حسین به خاطر کارش میگه بریم شهر بهتره. منم دلبستگی به اینجا ندارم. مردم ده اونقدر پشت سرم حرف زدن که حتی جرئت ندارم پامو از خونه بذارم بیرون. شاید بریم شهر زندگی روی جدیدی بهمون نشون بده. بابا خان اخ می‌کرد و گفت تو مگه طلا و زمین نداری؟ واسه چی خونه بفروشی؟ اون زمینو بفروش، هرچی هم باهاش خریدید بگو شوهرت به نامت بزنه. کم و کسری هم داشتی بابا جان من بهت میدم. سری گفتم نه بابا خان، اون زمین یعنی ما ترجیح میدیم اون زمین رو نگه داریم. فروش این خونه واسمون بهتره. کم و کسری هم نداریم خدا رو شکر. ازتون ممنونم. بابا خانم ما بی توجه به حرفای من دست کرد از جیب کتش مقدار زیادی اسکناس بیرون کشید و گذاشت جلو. خودت خوب میدونی عالم و آدم دست به دست هم دادن تا من نتونم اونطوری که لیاقتشو داری عروست کنم. بابت اینم تا ابد زیر دین مادرتم. این پول به اندازه پول یه مراسم عروسی آبرومنده که من ازت دریغ کردم. خیلی وقت گذاشتمش کنار تا بهت بدم. این خونه رو هم خودم ازتون میخرم و تا هر وقت خواستید بتونید برگردید.
هر وقت پول دستتون اومد به همون قیمتی که ازتون خریدم بهتون برمیگردونم بابا. خواستم اعتراض کنم که بابا خان با جدیت گفت میدونی که خوشم نمیاد کسی رو حرفم حرف بزنه. تو دختر منی. همونطور که هر وقت احمد و محمود و میثم به مشکل بخورن من همه جوره کنارشونم، کنار تو هم هستم بابا. این اتفاقات ما رو از هم دور کرده. اما من حواسم بهت هست. دوست ندارم سختی بکشی. جلوی میثمم میگم اگه قبل اینکه پول این خونه رو بهم دادید من سرمو گذاشتم زمین و مردم، این خونه بخشی از سهم الارث توئه. بغضم گرفت و چشمام خیس شد. و آروم گفتم خدا سایتونو از سر ما کم نکنه بابا خان. نگید این حرفو. الهی 1000 ساله بشید. این حرفا تعارف دخترم. منم قلبم به آخی بنده. واسه همین نمیخوام زیر دین باشم. شوهرتو خبر کن بریم همین امروز یک کاغذ بنویسیم 4 تا ریش سفیدم امضاش کنن. پول این خونه هم آماده است. بیاد امارت بهش بدم. راستش میترسیدم این کار بابا خان احمدو جری کنه. واسه همین گفتم بابا خان واقعا نیازی به این کار نیست. اخ میکرد و از جا بلند شد. نیازشو من مشخص میکنم دخترم. بعدم سری تکون داد و همراه میثم از سالن بیرون زدن. حسین تو حیاط بود و سینی شربت به دست منتظر بود. بابا خان واسه این که ناراحت نشیم کمی از شربت خورد و گفت بپوش بریم جوون. این خونه رو خودم ازت میخرم. حسین هاج و واج نگام کرد. بابا خان تشری بهش زد و گفت مگه نمیخواستی خونه رو به مشرزا بفروشی؟ خب خیال کن منم یه مشتری عین مشرزا. به هر قیمتی میخواستی به اون بفروشی من ازت میخرم. زود باش که من دم در منتظرم. حسین که جدیت بابا خانو دید چشمی گفت و سری حاضر شد و همراه بابا خان و میثم رفتم بیرون. آخ که اگه احمد میفهمید شک نداشتم ساکت نمیمون. رفت و برگشت حسین 2-3 ساعتی طول کشید. وقتی برگشت چهرش در هم بود و یک کاغذم دستش بود. سریع استکان چای تازه دم واسش ریختم و گذاشتم جلوش و با کنجکاوی گفتم چی شد حسین جان؟ نفس عمیقی کشید و گفت چی بگم والا. اولش که خان پرسجو کرد و قیمت خونه رو فهمید. بعدم میثم فرستاد از امارتتون پول بیاره. پولو که داد 4 تا از ریش سفیدای ده رو جمع کرد و یک کاغذ نوشتن و همگی انگشت زدن که خان این خونه رو از من خریده. وقتی خواستم امضا بزنم دیدم پای برگ اسم توئه. یعنی خان خونه رو به نام تو زده. هاج و واج گفتم چی؟ یعنی چی؟ چی میگه حسین؟ منظورت چیه؟ یعنی هم پول خونه رو داده هم خونه رو به نامم زده. تو چرا قبول کردی؟ چی کار باید میکردم زری جان؟ ناسلامتی پدرت خانه. یک کلام اومدم اعتراض کنم با تندی گفت این مسئله بین من و دخترمه، به کسی ربطی نداره. بعدم گفت جز این جمع 6 نفره هیچ کس قرار نیست بفهمه که این خونه به نام زریه. گفت این مهریه مادر خدا بیامرزشه که به گردن من بوده. وقتی گلنسا رو عقد کردم بهش قول دادم یه خونه به نامش بزنم. عمر خودش که به دنیا نبود. خواستم تا زندم اون خونه‌ای که به گلنسا قول داده بودم و به نام تنها دخترش بزنم. خدای من. دوباره بغض چنگ انداخت به گلوم. اگه بابا خان میفهمید من دختر خودش نیستم اون وقت چی کار میکرد؟ حسین که سکوتمو دید مکسی کرد و گفت خان میگفت میتونید تو این خونه بمونید. میگفت با این پول یه کار و کاسبی راه بنداز و همینجا بمون. اما من گفتم زری جون موندن تو این دهو نداره. اونم گفت هرچی به صلاحتونه همونو انجام بدید. اما نمیخوام رابطه من و دخترم با رفتنتون از ده قطع بشه. هر جا هم کم آوردید و پول لازم داشتید به خودم بگید. زیر لب گفتم حسین اگه احمد بفهمه چی؟ اتفاقا بهش گفتم زری. گفتم شاید اگه پسراتون بفهمن دلگیر شن. گفت این یه ماجراست بین ما. کسی قرار نیست چیزی بفهمه. بعدم از مال خودم به بچه خودم بخشیدم. غلط میکنه کسی بخواد اعتراض کنه. تازه زری میگفت این خونه سوای ارثیه که قراره به زری برسه. این سهم مادرش بوده. راستش باورم نمیشد بابا خانم همچین کاری بکنه. یعنی خیال میکردم بعد از اون ماجراها اونم ترجیح میده از من و زندگیم فاصله بگیره تا کمتر حرف و حدیث بشنوه. اما با کاری که کرده بود منو تا ابد مدیون خودش کرده بود. آخ که چقدر دلم میخواست ثابت بشه که من هنوزم دختر واقعی بابا خانمم، نه دختر اون نعمت بی همه چیز. وقتی به حسین گفتم بابا خان مقدار دیگه ای هم پول بهم داده و بهتر اونو هم بذاریم رو پول خونه، مخالفت کرد و گفت نظری جانم این پول مال خودته، میتونی نگهش داری، میتونی وقتی رفتیم شهر باهاش طلا یا هر چی که دوست داری بخری. این خونه رو هم بهتره خالی کنیم. یه سری از وسایل رو با خودمون میبریم، وسایل اضافه رو هم میذاریم تو زیر زمین. اینجوری همه فکر میکنن خان واقعا این خونه رو خودش خریده. فقط باید یه سر بریم شهر دنبال خونه رو که اجاره کردیم برمیگردیم
هر وسیله لازم بود رو با خودمون میبریم. به اعماق دلم که رجوع میکردم دلم به رفتن نبود، اما طاقت موندنم نداشتم. با خودم گفتم وقتی سرنوشت این مسیر رو جلوت گذاشته چرا مخالفت میکنی؟ شاید با رفتن از این ده زندگی روی خوشش رو به من نشون بده. واسه همین بود که دیگه تصمیم به رفتن گرفتیم. اما قبل از رفتن دلم میخواست به آرزویی که مدت‌ها تو دلم داشتم برسم. فارغ از تمام اتفاقاتی که افتاده بود، دلم میخواست یه بار بابا خان، عمه‌ها و عموهام رو برای نهار دعوت کنم خونه. مراسم عروسی که نداشتم. مراسم عقدم به دلم مونده بود و آرزو به دل مونده بودم واسه یه دعوتی بزرگ تو خونه خودم. با کمک عمه ناهید یه مهمونی بزرگ را انداختم و همه رو دعوت کردم. و برخلاف اونچه که تصور می‌کردم و می‌ترسیدم حرف و حدیثی پیش بیاد، مهمونی به خوبی و خوشی برگزار شد و هیچ مشکلی پیش نیومد. و همون شبم بعد از تموم شدن مهمونی از همه خداحافظی کردیم تا فردای اون روز برای پیدا کردن خونه بریم شهر. دلم تنگ میشد. برای تک تک کوچه پس کوچه های ده و عین روز برام روشن بود بعد از رفتنمون به شهر هرگز به ده بر نمیگردم. چون دل خوشی از اونجا نداشتم. ساک جمع و جوری بستیم و بعد از مهمونی که حسابی حالم رو بهتر کرده بود راهی شهر شدیم. حسین میگفت دلم میخواد خونه رو خودت پسند کنی. واسه همینم منو با خودش برده بود. خونه اول و دوم دلگیر بود و نور خوبی نداشت، اما خونه سومو انگار از روی رویاهام ساخته بودن. درخت یاس توی حیاطو که دیدم بدون دیدن ساختمون اصلی رضایت دادم به اجاره کردنش. حسین هم محله رو پسندیده بود. میگفت همه چی بهمون نزدیکه. خونه 2 خواب جمع و جور داشت و یه سالن مربع شکل. نوساز بود و آشپزخونه هم تو ساختمون بود. و دیگه لازم نبود مثل خونه خودمون واسه پخت و پس برم تو حیاط. یه انبار نقلی هم تو حیاط داشت و حسابی نورگیر بود. جوری که نور سر ظهر از پنجره‌های قدی سالن کل خونه رو روشن کرده بود. بعد از اجاره کردن خونه برگشتیم ده و وسایلمون رو جمع کردیم. و با اتومبیلی که حسین گرفته بود وسایل رو بردیم شهر و خونه رو خالی کردیم و کلیدش رو تحویل بابا خان دادیم. قبل از رفتنم یک بار دیگه رفتم امارت دیدن بابا خان. شاید تنها رشته اتصال من به اون ده بابا خانی بود که هنوز نمیدونستم اصلا پدر واقعیم هست یا نه. هرچی که بود مهر و محبتی که نسبت بهش داشتم و نمیتونستم منکر شم. بابا خان محکم بغلم کرد و زیر گوشم گفت هر وقت به چیزی نیاز داشتی دخترم کافیه برام خبر بفرستی. در این امارتم تا روزی که من زندم به رود بازه. از بغلش بیرون اومدم و بدون توجه به چشخوره های حوریه خم شدم و دستشو بوسیدم و گفتم بابا جان آدرس خونه رو که حسین خدمتتون داده. هر وقت گذرتون به شهر افتاد حتما به همون سر بزنید. قدم رو چشممون بذارید. میدونم که دیدن شما همیشه میتونه حال منو خوب کنه و خوشحالم کنه. و ازش خداحافظی کردم و از عمارتی که توش بزرگ شده بودم بیرون زدم. داشتم از اون ده میرفتم و تمام خاطرات تلخمو همونجا جا میذاشتم. نمیخواستم در قیای گذشته زندگی جدیدی که قرار بود تو شهر بسازم و تحت تاثیر قرار بده. رفتم و سعی کردم فراموش کنم چه روزایی رو پشت سر گذاشتم تا بتونم زندگیمو از نو بسازم. بودن تو شهر یه خوبی داشت و اونم این بود که هیچ کس ما رو نمیشناخت. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید. و حالا ادامه داستان. به محض ساکن شدنمون تو شهر حسین پیگیر پیدا کردن یه مغازه نزدیک خونه شد. اول میگفت میخوام مغازه خاربار فروشی بزنم، اما بعد از تحقیق و پرسجو متوجه شد خیلی زحمتش زیاده. گفت میرم مغازه لباس فروشی میزنم. از تهران لباس عمده میخرم و با سود کم میفروشم. منم با وجود مخالفتش هرچی که داشتم و بهش دادم تا بتونه مغازه رو زودتر سرپا کنه. 2 ماه بعد از مستقر شدنمون تو شهر حسین تونست مغازش رو افتتاح کنه. اوایل فقط پیراهن و شلوار مردونه می آورد، اما کم کم که دستش را افتاد یه بخش از مغازه رو اختصاص داد به لباس زنونه، دامن و بلوز و روسریای رنگارنگ. هر سری هم میرفت جنس می آورد، بهترین و قشنگترینش رو واسه من می آورد. خوبیش این بود که اهل کار بود. بیزار بود از خونه نشستن و بیکار بودن. منم کم کم حالم خیلی بهتر شده بود. از خونه میرفتم بیرون. خریدا رو خودم انجام میدادم و گاهی تو صف خرید نون و سبزی با همسایه‌ها هم کلام میشدم. دیگه اون ذریعه سابق نبودم. بهتر شده بودم و میتونستم با آدما ارتباط برقرار کنم. و با 2 تا از زنای همسایه که هم سن و سال خودم بودن و دست بر غذا دخترمو بودن آشنا شده بودم. جوری که با هم رفت و آمد میکردیم. حسینم از اینکه دوستای خوبی پیدا کرده بودم خیلی خوشحال و راضی بود. اسم یکیشون سریا بود که دختر 4 ساله داشت و 2 ماه باردار بود.
دخترم مشمهینم یه پسر 1 ساله داشت و میگفت اونقدر پسرم شر و شوره که فعلا به بچه دوم فکر نمی‌کنم. اما خوب یادمه اولین باری که بهشون گفتم نزدیک 4 ساله ازدواج کردم و بچه ندارم خیلی کنجکاو شدن. اولش ثریا ازم پرسید: سری جون، خودت بچه نخواستی؟ لبخندی زدم و گفتم: نه، یعنی خودم که میخوام، قسمت نشده. طبیبم رفتم اما نتیجه‌ای نداشته. تو همین رفت و آمدایی که داشتیم رابطه دوستانمون روز به روز صمیمانه‌تر میشد، تا اینکه یه روز ثریا که وارد ماه 6 بارداری شده بود اومد بهم سر بزنه. همونطور که سرگرم خورد کردن میوه واسه دخترش بودم، چشمم به شکم ثریا افتاد که یه دفعه بچه‌ش لگدی زد و باعث شد با شوق از جا بپرم و برای یه لحظه یاد لگد زدن یه بچه خودم افتادم. انگار غم عالم نشست تو دلم. یه جورایی از اینکه اون بچه رو فراموش کرده بودم عذاب وجدان گرفتم. با خودم گفتم اصلا حقت بچه دار نشی سری. اصلا شاید این بچه دار نشدنت به خاطر گناهی باشه که در حق اون طفل معصوم کردی. ثریا خندید و گفت: انشالله قسمت خودت. با غصه گفتم: فعلا که به هر دری میزنم جواب نمیگیرم. گاهی میزنه به سرم که رضایت بدم حسین بره زن بگیره. اون بیچاره چه گناهی کرده پاسوز من شه؟ ثریا اخم میکرد و گفت: سری جون، یه وقت جلوش این حرفو نزنی روش برود باز بشه ها. اصلا از کجا معلوم ای بویرا دست تو باشه؟ سری، من شنیدم یکی هست اینجا با داروی گیاهی و دعا و اینجور چیزا هر دردی رو درمون میکنه. میگم میخوای بریم یه سر پیشش؟ ضرر که نداره. راستش خیلی وقت بود میخواستم بهت بگم اما فرصتش پیش نمیومد. با تردید گفتم: آخه ثریا، حسین از اینجور چیزا خوشش نمیاد. ثریا اما چشم و ابروی اومد و گفت: ول کن این مردا رو، اینا سرشون گرم کاره، از قصه ما که خبر ندارن. ببین من از یکی از اقوام دورمون شنیدم، چون میدونستم تو دلت بچه میخواد واسط پیگیر شدم. آدرسش هم دارم، اگه میخوای میتونیم با هم بریم. و اونقدر ثریا گفت تا راضی شدم باهاش هم قدم شم. هرچند تردید داشتم تو رفتن اما دلو به دریا زدم و همراه ثریا از خونه بیرون زدیم. سر خیابون ثریا دست تکون داد و اتومبیل جلوی پامون ایستاد. بعدم آدرس رو به راننده داد و اونم ما رو رسوند. یه کوچه تنگ بود. انتهای کوچه یه در سبز رنگ بود که چند تا مرد و زن جلوش صف کشیده بودن. با نگرانی گفتم: انگار خیلی شلوغه. کاش تا حسین نیومده نوبتمون بشه. ثریا زیر گوشم زمزمه کرد: هول نکن، تهش یه ساعت معطلی داشته باشه، بیشتر که نمیشه. رفتیم تو صف و پشت نفر آخر که زن و شوهر جوانی بودن ایستادیم. با کنجکاوی رو به زن جوان گفتم: شما اولین بار میایید اینجا؟ زن سری تکون داد و گفت: آره، عمم معرفیش کرده. میگن داروهای گیاهی میده و هر دردی رو درمون میکنه. ثریا بازومو گرفت و گفت: اصلا قصه نخور، بهت قول میدم درمون دردت هم اینجاست. سری تکون دادم و منتظر موندیم تا نوبتمون بشه. هر کسی هم از در بیرون میومد لبخند رضایت به لب داشت و همین منو خوشحال میکرد. نیم ساعتی طول کشید تا نوبت ما شد. پشت سر ثریا وارد اتاق شدیم. یه مرد تقریبا 40 ساله انتهای اتاق نشسته بود. تا خواستیم بهش نزدیک بشیم با دست اشاره کرد و گفت: نزدیک نیایید، همونجا بشینید. مشکلتون چیه؟ مشکلمو براش گفتم. سری تکون داد و از تاریخ دورم و آخرین رابطه‌ام پرسید. با خجالت جوابشو دادم. سری تکون داد و گفت: باید چند جلسه بیای، یه روزه نمیشه. زنایی که آبستن نمیشن روزای جمعه ساعت 3 ظهر میان اینجا. یه دارویی هست که خودم باید بهتون بدم. باقی داروها رو هم با طرز استفاده مینویسم از دم در بگیر. انشالله ماه به سال نکشیده حامله میشی. بعدم با ثریا از اتاق بیرون رفتیم. و کاغذی رو که مرد روی اون داروها رو نوشته بود به دست مردی که بیرون از اون جلوی در نشسته بود دادیم. مردی که بیرون نشسته بود داروها رو تو پاکت گذاشت و طریقه مصرف همشون رو به هم گفت. اما بعدش تاکید کرد جلسه بعدی که میام حتما باید با شوهرم بیام. گفت اگه شوهرت نیاد بیفایده است. ازش تشکر کردم. پاکتو به سمتم گرفت و دوباره تاکید کرد اگه بدون شوهرم قراره برم کلا نرم. با تعجب گفتم: چرا اینقدر اصرار دارید شوهرم بیاد؟ نمیشه خودم تنها بیام؟ اما با اخم گفت: سوال نپرس، میبینی که این همه آدم معطلن. برو و جمعه که گفتم بیا. به اجبار خداحافظی کردیم و بیرون زدیم. اما همین که بیرون زدیم غرغر کنم به ثریا گفتم: ثریا، من احساس میکنم اینا همه الکیه. اصلا چرت و پرته. کاش از اول نیومده بودم. ولی ثریا اخم کرد و گفت: اگه چرت و پرت بود این همه آدم نمی اومدن پیشش. حتما یه چیزی حالیشه. به خدا من خیلی تعریفشو شنیدم.
تو که همه راه‌ها رو رفتی. اینم امتحان کن، ضرر نداره که. با اکراه نگاهی به پاکت‌های دارو انداختم و گفتم یه وقت یه درد و مرض نگیرم با اینا. آخه ببین اصلا معلوم نیست چیه. همش دستازه. سم و زهر نباشه. ثریا پا به زمین کوبید و گفت چقدر بدبینی زری. سم؟ مگه احمقی بیاد به کسی که نمیشناسه سم بده؟ دیگه چیزی نگفتم و سکوت کردم. اگه ثریا هم اتفاقی که من از سر گذرونده بودم و از سر گذرونده بود، بهم حق میداد به عالم آدم شک داشته باشم. دوباره رو کردم به ثریا و گفتم حالا من اصلا اینا رو هم میخورم. با حسین چی کار کنم؟ اون بفهمه من رفتم همچین جایی دوام میکنه. بعد باشه با هم بیاد. ثریا خندید و گفت نگو زری جون. اون شوهری که من دیدم دور از جونشم بخوای دو دستی تقدیمت میکنه. یه جوری با عشق نگات میکنه. به خدا من همیشه میزنمش تو سر ناصر. مگه میشه تو چیزی بگی و اون نبگه؟ دیگه رگ خوابش دست خودته. با فکر کردم به حسین و عشقی که بهم میداد، لبخند به لبم نشست. تو اون روزها زندگی ما فقط یه بچه کم داشت. به حدی احساس خوشبختی میکردم که باورم نمیشد همچین اتفاقات تلخی رو پشت سر گذاشته باشم. حسین مرد خوبی بود. به قول خودش تو بچگی و جوونی هیچ وقت از پدر و مادرش رفتار محبت آمیزی ندیده بود. اما قدرت عشق انگار قوی تر از ذات و تربیت آدم‌ها بود. میدونستم عاشق بچه هاست. اما به خاطر من حتی نگاهی به بچه ها نمینداخت تا ناراحت نشم. ثریا کلی با هم حرف زد و راه و چاه نشونم داد تا حسین رو راضی کنم برفتن. شب که شد طبق سفارش‌های ثریا یکی از لباسایی که حسین خیلی دوست داشت رو تنم کردم. کمی هم مزک دوزک کردم. صدای باز و بسته شدن در ورودی که به گوشم رسید، سری کمی به خودم عد زدم و از اتاق بیرون اومدم. حسین کلیدش رو تو جا کلیدی گذاشت و سرش رو به سمتم گرفت. با دیدنم لبخندی به لبش نشست و همونطور که سوت میزد گفت به به سری خانوم، ناپرهیزی کردی بانو. نمیگی قلب من طاقت این همه زیبایی رو نداره؟ خندیدم و به سمتش رفتم. دستاشو که باز کرد فرو رفتم تو آغوشش و با خودم گفتم هیچ فکر میکردی حبیبی که توسط خام فلک شد روزی بشه تنها پناهت؟ بوسه‌ای به سرم زد و گفت خبریه خانومم. ابروی بالا انداختم و ناچی کردم. بعدم ادامه دادم کتلت پختم حسین جان، برو دستتو بشور تا بیای برات لقمه میگیرم. حسین هومه کشیده‌ای گفت و به حالت مسخره‌ای دستشو به سمت بالا گرفت و گفت خدا بهت رحم کنه حسین، معلوم نیست چه نقشه‌ای داره واسط. خندیدم و جوابشو ندادم. بعد از شستن دست و صورتش اومد سر سفره. لقمه رو از دستم گرفت و کناری گذاشت و خودش به هم نزدیک شد. و زیر گوشم سمسمه کرد یه لعبت خوشگل نشسته باشه جلوم و من کتلت بخورم، یعنی اون قدر احمقم. خندیدم و خودمو کمی عقب کشیدم و گفتم شام یخ میکنه حسین. چشمشو ریز کرد و گفت شام یخ کنه، اصلا کپک بزنه. به خدا باید به عقلم شک کنی اگه چش رو تو ببندم و شام گفت کنم. اینو گفت و سفره رو با دست کنار کشید و خیمه زد روم. عشق میکردم از کاراش. جوری با هم رفتار میکرد انگار اولین باری بود که منو میدید و اونقدر در گوشم حرفای عاشقونه میزد که منو به اوج میبرد. ثریا اشتباه میکرد که فکر میکرد رگ خواب حسین دست منه. در اصل رگ خواب من دست حسین بود. با محبتاش کاری کرده بود که حتی اگه جونم هم میخواست خدا شاهد بود دریغ نمیکردم. بوسه‌ای به پیشونیم زد و کنارم دراز کشید. لبخند از لبم پاک نمیشد. حسین دستمو گرفت و کمی خودشو به سمتم کشوند و زمزمه کرد عاشقتم خانومم. به سمتش برگشتم. لب گزیدم و تو بغلش فرو رفتم. نیاز به گفتن نبود که منم همینقدر بهش احساس داشتم. اون از حرکات صورتم همه چیزو میتونست بخونه. وقتی به چشم هم نگاه میکردیم عشق از تو نگاه هم دیگه میخوندیم. نیم ساعتی تو بغلش خوابیدم. چشمم داشت گرم میشد که حسین با صدای خفه‌ای گفت زری، شکمم به قار و قور افتاده. بدو 2 تا لقمه مشتی بگیر واسم تا انرژی شوهرت برگرده. خندیدم و به صورتش بوسه‌ای زدم و سفره رو دوباره پهن کردم. حسین میگفت کتت فقط وقتی مزه میده که تو واسم لقمش کنی. همونطور که لقمه ها رو به دستش میدادم گفتم میگم حسین اگه راهی باشه یعنی کسی بتونه. حرفم که نصفه موند حسین لقمه رو از دستم گرفت و گفت بگو خانومم، علت این بریزو به پاشو بگو و ما رو خلاص کن. رو ترش کردم و گفتم یه جوری میگی انگار هر وقت میای خونه نه شام آماده است نه که من به خودم رسیده باشم. زیر چشمی نگام کرد و گفت شما عشق خانومم، حرفتو بزن منم بفهمم چی به چیه. دست روی زانوش گذاشتم و گفتم اگه یکی بتونه کاری کنه که ما بچه دارشیم با هم میای. ابروی بالا انداخت و گفت مثلا کی؟
با شوق گفتم یکی هست ثریا معرفی کرده. میگن خیلی ازش جواب گرفتن. داروی گیاهی میده. بهم گفت حامل نشدن من از سردی رحممه. بعدم گفت یه هفته دارو بخورم، جمعه با هم بریم پیشش. حسین اخم میکرد و گفت پس بدون اجازه من یه بار رفتی؟ با ملایمت گفتم جای بدی نرفتم که. تازه ثریا هم با هم بود. اونجا هم کلی شلوغ بود. به خدا حسین، من خودمم دیگه از این وضعیت خسته شدم. سنم داره میره بالا. 4 سال بیشتر عروسی کردیم. چند سال من چشم انتظار بچم. باورت میشه بعضی از شبا خواب میبینم حامله‌ام. خب چی کار کنم؟ دست خودم نیست. دلم بچه میخواد. یه زن حامله که میبینم اونقدر قصه میخورم. به اینجا که رسیدم صدام بغض‌آلود شده بود. حسین با محبت سرمو بغل کرد و گفت چشم زری جانم، هر چی تو بگی. هر جا بخوای میریم. تو بغض نکن قربونت برم. فقط میدونی از دعا و جادو جنبل اصلا خوشم نمیاد. با شوق گفتم اصلا کاری به دعا و اینا نداره. فقط داروی گیاهی میده. گفته اینا رو بخورم خوب میشم. حسین که قبول کرد بریم انگار نور امیدی تو دلم روشن شد. همش یاد حرف عمه ناهید میافتادم که میگفت اونقدر سردی نخور. سردی 1000 جور درد و مرض میندازه به جونت. و دلم خوش بود که حتما این مرده یه چیزی سرش میشده که خونش اونقدر شلوغه. توی اون یه هفته همه داروها و دستورالعملایی که داده بود و مو به مو انجام دادم. حسین با اینکه خودش اعتقادی به کاری که من میکردم نداشت، اما حرفی نمیزد. همه کارا رو کردیم و روز جمعه همراه حسین به سمت همون خونه رفتیم. به غیر از ما کلی زن و شوهر جوون دیگه هم بودن. وارد اتاقی شدیم و اونجا شروع کردم به خوندن قرآن. زنی قرآن میخوند و مردی کنارش بعد از اتمام هر آیه چیزی رو روی زغال داغ میریخت. تو کمتر از چند دقیقه دود کل اتاقو گرفت، جوری که چشمو نمیدید. سفت دست حسینو گرفته بودم و تلاش میکردم جلوی سرفمو بگیرم. از شدت دود صدای اعتراض همه بلند شده بود. اما من ساده لوحانه سعی میکردم بی حرف تمرکز کنم روی قرآنی که خونده میشد و با خودم میگفتم حتما این کار چاره مشکله وگرنه انجامش نمیدادن. حسین اما زیر لب مدام غرغر میکرد. حقم داشت. نفس همه از بوی دود گرفته بود و چشم رو نمیدید. اونقدرم اتاق شلوغ بود که حتی اگه اون دود نبود بازم نفس آدم میگرفت. نیم ساعتی که گذشت در باز شد و حسین دستمو کشید و از اتاق بیرون برد. هوای آزاد که بهم خورد نفس عمیقی کشیدم و چند تا سرفه کردم. حسین با حرص گفت ببین پای منو به چه جاهایی باز کردی؟ به خدا اینا کلاهبردارن، شیادن. با دودم مگه آدم حامله میشه؟ لورچیدم و گفتم خب لابد یه چیزی هست که این همه آدم هر روز میان اینجا. قر نزن دیگه. مردی از اتاق بیرون اومد و با صدای بلند رو به جمعیتی که اکثرا معترض بودن گفت واسه اینکه نتیجه بگیرید باید 6 ماه مراجعه داشته باشید. هر جمعه 3 ظهر این مراسم برای زن و مردایی که بچه دار نمیشن برگزار میشه. تا 2-3 هفته بعد از اون ماجرا تونستم حسینو با خودم راهی کنم. اما بعد از اون دیگه راضی نشد بیاد. منم هر ماه نزدیک دورم که میشد دست به دعا و نماز میشدم بلکه خدا نظری بهم بندازه و حامله شم. اما درست سر ماه دورم شروع میشد و حالم گرفته میشد. اونقدر ناامید شده بودم که هر کس هر توصیه‌ای میکرد انجامش میدادم. بهم پیشنهاد میدادن سفره بندازم. سفره حضرت رقیه انداختم و همسایه‌ها رو دعوت کردم. اما بازم اتفاقی نیفتاد. اگه زنی تو محله حامله میشد خوراکی برام میفرستاد، بلکه خدا به منم نظر کنه و بچه‌ای بهم بده. اما انگار قرار نبود قصه های من تموم بشه. حدوداً 1 سالی بود از اومدنمون به شهر میگذشت و دیگه مدت‌ها بود بی خیال داروهای گیاهی شده بودم. دل و دماغ هیچ کاری رو نداشتم و حتی با حسینم بی دلیل سرسنگین بودم. تو اون مدت از ده بی خبر نبودم. حسین هر از گاهی سری به ده میزد و خبری از بابا خان برام می آورد. میگفت بابا خان از تموم کارا کنار کشیده و حالا احمد همه کار است. میگفت قلب بابا خانم روز به روز ضعیف‌تر میشه و حتی به سختی کارهای شخصی خودش رو انجام میده. دلم لک زده بود برای یه بار دیگه به دیدن بابا خانم برم. اما حال حوصله رفتن به ده رو نداشتم. طاقت نگاه سنگین مردم و پچ‌پچ‌های پشت سرم رو نداشتم. یادم بهار بود و عطر شکوفه‌های بهار نارنج خونه همسایه کل حیاطو گرفته بود. نشسته بودم تو حیاط و داشتم برای فرار از فکر و خیال گلدوزی می‌کردم که در خونه زده شد. بی‌حوصله از جا بلند شدم و به سمت در رفتم. انتظار دیدن هر کسی رو داشتم الا اوریه و محمود. برای لحظه‌ای دل هره افتاد به جونم. با صدای لرزونی سلام کردم و گفتم طوری شده؟ اوریه اخم می‌کرد و گفت 1 سال رفتی و پشت سرت هم نگاه نکردی. دلخور گفتم مگه شما همینو نمی‌خواستی؟
حوریه رو ترش کرد و گفت نصرالله خان قلبش گرفته، آوردیمش مریض خونه اینجا. اصرار داره تو رو ببینه. برای لحظه‌ای حس کردم زانوم سوز شد. دستمو به دیوار گرفتم و با صدای خفه‌ای گفتم چرا؟ چی شده؟ الان حالش چطوره؟ حوریه با طعنه گفت یه جوری رفتار نکن انگار نگرانی. خان خبر نداره، اما خودت که میدونی هیچ نسبت خونی باهاش نداری. اشک نشست توی چشمم و گفتم کدوم مریض خون است؟ ساعت ملاقات کیه؟ محمود قلم و کاغذی از توی جیبش در آورد و اسم مریض خونه و ساعت ملاقاتو برام نوشت. بعدم تاکید کرد که حتما امروز بهش سر بزنم. میگفت خیلی بیقراره و میخواد تو رو ببینه. با بغض سری تکون دادم و گفتم حتما میام دیدنش. حوریه سری گفت اگه حتما امروز میری بگو ما دیگه نیاییم. بریم ده، یکم وسیله باید برداریم. گفتم میرم، حتما میرم. اگرم لازم بود کسی شب بمونه، حسین میمونه. با وجود تلخی حوریه دعوتشون کردم داخل که قبول نکردن و رفتن. نگاهی به کاغذ انداختم. ساعت ملاقات 2 ظهر بود و اون ساعت معمولا حسین خونه بود. بعد از اومدنشون دست و دلم به هیچ کاری نمیرفت. عین مرغ سرکنده حتی یه جا هم بند نمیشدم. حتی دستم به درست کردن نهارم نمیرفت. همش خودمو سرزنش میکردم که چرا تو این 1 سال نخواستم بابا خانو ببینم. چرا حتی یه بار ازش نخواستم بیاد خونم. یاد مهمونی قبل از اومدنمون افتادم. یاد حمایتاش. وقتی گفت دختری به اسم زری ندارم اما برام جهیزیه فرستاد. وقتی گفت دیگه کاری به کارت ندارم اما خونه رو به نامم زد و مقدار زیادی بهم پول داد. حتی وقتی فکر میکردم فراموشم کرده، اما اون همراه هم اومده بود مریض خونه و بهم خون داده بود. ساعت نزدیک 1 بود که حسین اومد خونه. منو که تو اون حال دید نگران جلو اومد و گفت زری جان چی شده؟ رنگ به صورت نداری. با ناراحتی و بغض گفتم بابا خانم مریض خونه است. حالش اصلا خوب نیست. خواسته منو ببینه. و کاغذی که محمود داده بود و به سمتش گرفتم. حسین نگاهی به آدرس انداخت و گفت نگران نباش، این بهترین مریض خونه شهره. بپوش تا بریم. سری لباس پوشیدم و همراه حسین از خونه بیرون زدیم. وقتی رسیدیم به مریض خونه، بابا خان توی اتاق 2 تخته بود و ماسک اکسیژنی روی صورتش بود. چند دقیقه زود رسیده بودم و با 1000 جور خواهش و تمنا رام داده بودن. از حسین خواستم بره با دکتر و پرستار حرف بزنه و حالش رو بپرسه. خودمم رفتم تو اتاق پیشش. بغض کرده بودم و تمام بدنم میلرزید. کنارش ایستادم و خیره شدم بهش. لاغر شده بود. پشت دستای چروکیده‌اش کاملا کبود بود و مشخص بود چندین و چند بار از دستش خون گرفته. خم شدم و دستشو بوسیدم. تکونی به خودش داد و چشم باز کرد. با دیدن من از پشت ماست لبخندی زد و دستی به سرم کشید و اشاره کرد جلو برم. سرمو که جلو بردم به عادت بچگی پیشونیمو بوسید و با صدای گرفته‌ای گفت زنده باشی دختر بی معرفت. گریم شدت گرفت. آخ که چقدر من دختر بدی بودم براش. همین مریضی و قلب بیمارشم صدق سر من نصیبش شده بود. با گریه گفتم حلالم کن بابا خان، دختر بدی بودم برات. دستی به دستم کشید و گفت گریه نکن بابا جان. خدا از باعث و بانیش نگذره که باعث شد سالهای تلخی رو پشت سر بذاری. تو دختر منی، عمر منی. من به گلنسا قول داده بودم اشک به چشم دخترش نیارم، اما نتونستم به قولم عمل کنم. میترسم زری، از اون دنیا و حق خواهی مادرت میترسم. گریم شدت گرفت. بوسه‌ای به دستای زدم و گفتم از مرگ نگو بابا خان. تو رو خدا اینجوری نگو. من خوشبختم. تو اتفاقاتی که این چند سال افتاد شما هیچ تقصیری نداشتید. هر کسی جای شما بود خیلی بدتر رفتار میکرد. اما شما همیشه کنارم بودید. حمایتم کردید. حتی وقتی ازم دلگیر بودید بازم تنهام نذاشتید. شما حلال کنید این دختر بی‌معرفتو که 1 سال واسه دیدنتون نیومده. خوب که بشید و از اینجا بیرون بیای، جمع میکنیم برمیگردیم ده. دیگه ازتون دور نمیشم بابا خان. بابا خان سری تکون داد و گفت گریه نکن زری جان. میبینی که حالم خوبه. یکم براش میوه و خوراکی آورده بودم که با اجازه پرستار با کلی خواهش و تمنا یکم میوه به خوردش دادم. با محبت نگام کرد و گفت چقدر شبیه گلنسا شدی. انگار برگشتم به 20 خورده سال قبل و گلنسا نشسته روبرو. بعدم ماهی کشید و ادامه داد در حقش خیلی بد کردم. کاش حلالم کرده باشه. دستی به صورت بابا خان کشیدم و با اطمینان گفتم حلال کرده بابا خان. مادرم خیلی شما رو دوست داشت. من که بچه بودم، اما یادمه وقتی اسم شما می اومد صورتش گل مینداخت و لبخند به لبش می اومد. هنوز حرفم تموم نشده بود که صدای سلام کردن حسین به گوشم رسید.
بابا خان جوابشو داد و گفت اینو باید شب عقد بهت میگفتم جوان، اما حالا که رو تخت بیمارستان افتادم دارم بهت میگم. دخترم دست تو امانته، یه وقت اش به چشمش نیاری. من مرده یا زنده؟ خدا رو شکر سری 3 تا برادر داره. بهشون گفتم دین من تا ابد گردنشونه اگه حامی خواهرشون نباشن. حسین گرفته به نظر می اومد. بعد اون همه سال زندگی مشترک میتونستم از چشماشینو بخونم. لبخند محوی زد و گفت خیالتون راحت خان، زری جون منه، من نمیذارم اخمی به صورتش بشینه. بابا خان سری تکون داد و دیگه چیزی نگفت. وقت ملاقات که تموم شد حسین رو به من گفت میرسونمت خونه، خودم میمونم اینجا تا فردا. بابا خان سری اعتراض کرد و گفت نه نیازی نیست، من حالم خوبه. احمد زنش باب ماه بود وگرنه امروزم تنها نمیموندم. سری گفتم نه نیارید بابا خان، حسینم اینه پسرت، منو میرسونه خونه، خودش میاد، فقط یکم شاید طول بکشه. واسط یکم شام میفرستم بخوری جون بگیری. از طبیبم میپرسم که یه وقت واسط بد نباشه. با اصرار ما بابا خان دیگه اعتراضی نکرد. همراه حسین از مریض خونه بیرون زدیم. دلم خوش بود به این که بابا خان سر حاله و حال عمومیش خوبه، اما اخمای در همه حسین و دزدیدن نگاهش نگرانم کرده بود. توی راه برگشتن آهسته گفتم حسین طوری شده به هم ریخته ای، طبیب چی گفت؟ حسین دستی به صورتش کشید و گفت چیزی نیست، بریم خونه حرف میزنیم. تا رسیدم به خونه دلم به هزار رفت. همین که در حیاطو بستم رو به حسین گفتم خب اینم خونه، چی شد؟ طبیب چی گفت؟ حسین کلافه لبه یه حوض نشست و گفت طبیبش میگفت قلبش 80% کاراییشو از دست داده. میگفت نگاه به حال عمومیش نکنید، با کمک اکسیژن که نفسش بالا میاد. لرزی به جونم افتاد. دستمو به دیوار گرفتم و روی زمین نشستم و با صدای خفه‌ای گفتم خب این یعنی چی؟ یعنی هیچ کاری نمیشه واسش کرد؟ حسین سری تکون داد و گفت نظری جانم، طبیبش میگفت تو این سن و سال هیچ کاری به جز دادن دارو از دستمون براش بر نمیاد. گفت 1 هفته دوره درمانش طول میکشه، بعدم باید رژیم غذایی سفت و سختی داشته باشه و از هیجان و استرس به دور باشه، ببینیم قلبش تا کی دووم میاره. شروع کردم به گریه کردن. آه قلب مهربون بابا خانم. عالم و آدمم میگفتن اون مرد بابا خان من نیست، بازم محبت من نسبت بهش کم نمیشد. حسین سری به سمتم اومد، زیر بازومو گرفت و گفت اینا رو نگفتم که گریه کنی زری، خواستم حقیقتو بدونی. تو 1 سال از ده و بابا خانت دور بودی، نخواستم بیخبر باشی و بازم ازش دور باشی و بعدها افسوس بخوری. میدونم چقدر بهش وابسته بودی. من دیده بودم قبل این اتفاقات بابا خانت چطور حمایتت میکرد. همه تو ده میگفتن 3 تا پسر نصرالله خان یه طرف، تک دخترش یه طرف. حقیقتو رو راست بهت گفتم تا فردا روز از دستم شاکی نشی. چنگی به بازوش زدم و نالیدم. چه کاری از دست من ساخت است؟ چی کار کنم واسش حسین؟ حسین گفت این مدت بیشتر میریم ده، تعطیلات آخر هفته ها میریم ده، بیشتر به بابا خانت سر بزن، حتی خواستی چند روز بیشش بمون امارت، نمیخوام بعدها افسوس بخوری. یه جوری حرف میزد انگار دور از جون بابا خانم رو به قبله افتاده بود. با حرص گفتم اصلا طبیب هرچی گفته واسه خودش گفته، دیدی که حال بابا خانم خوب بود. حسین گفت عزیزم حالش خوب بود چون با کمک دستگاه نفس میکشید، چون داروهای قوی میگیره و هیچ فعالیتی نداره. پرستار میگفت حتی توان این که خودش به تنهایی مستراح بره رو نداره. نمیخواستم قبول کنم بابا خانم به همچین وضعیتی افتاده. مرد قدرتمندی که همیشه و همه جا پشتم بود نمیتونست اونقدر ضعیف باشه. به هر سختی بود از جا بلند شدم و طبق دستور طبیب شام سبکی حاضر کردم و بعد از کلی سفارش غذا رو دادم حسین تا شب و پیش بابا خان بمونه. فردای اون روز صبح اول وقت حسین برگشت خونه. گفت محمود و حوریه برگشتن و اونقدر چپ چپ نگاش کردن که ترجیح داده برگرده خونه. من اما اهمیتی به حرف و تنهای حوریه نمیدادم و چون میدونستم حوریه جلوی بابا خان حرفی از حقیقت نمیزنه، برای همین هر روز ساعت ملاقات که میشد سری به بابا خان میزدم و تا لحظات آخر ساعت ملاقات پیشش میموندم و از سردری با هم حرف میزدیم. هرچند حرف زدن زیاد براش سخت بود و نفسش میگرفت. حوریه هم هر بار میرفتم کلی طعنه بارم میکرد، اما من اهمیتی نمیدادم. 1 هفته بعد اون ماجرا قرار بود بابا خان مرخص بشه، اما طبیب گفته بود شرط بمونن تا 3 روز دیگه و بعدش بابا خان یه ویزیت دیگه بشه، بعد برگردنده. دکترش که اینو گفت محمود رفت برای کارای ترخیص. من و حوریه موندیم تو اتاق پیش بابا خان. میدونستم انسی پا به ماهه و حوریه دل تو دلش نیست که برای تولد نوه جدیدش برده.
گلویی صاف کردم و رو به بابا خان گفتم بابا خان یه خواهشی بکنم، رو ما زمین نمیندازید. با کنجکاوی نگام کرد. دستشو گرفتم و گفتم میشه این 3 روز به جای اینکه برید خونه خودتون و حوریه و محمود پیشتون بمونن، بیایید خونه ما. اینجوری محمودم میتونه حوریه رو ببره ده. انسیه پا به ماهه. مادرشم که تازگی فوت شده. بعد این 3 روز من و حسین شما رو برمیگردونیم ده. بابا خان اخ میکرد و گفت نظری. با غصه گفتم شما رو به روح مادرم قسم میدم رو ما زمین نندازید. مگه نمیگید منم دخترتونم؟ حق من نیست 3 روز خونم بمونید. قول میدم بهتون بد نگذره. بابا خان کمی دست کرد و گفت به شوهرت گفتی؟ شاید اون راضی نباشه. اخ میکردم و گفتم حسین همچین آدمی نیست بابا خان. به خدا بشناسینش میفهمید چقدر با محبته. خودشم چند بار بهم گفته اگه لازم بود شهر بمونید بیایید پیش ما. نمیخواد بری تو خونه‌ای که سالی به ماهی کسی پاتوش نمیذاره. مشخص بود حوریه از خودش بابا خان بیاد خونه ما. حقم داشت. 2 هفته بود که درگیر مریضی بابا خان بود و مدام بین ده و شهر در رفت و آمد بود. مادر انسیه هم چند ماهی بود فوت شده بود و انسیه استراحت مطلق بود و اصلا شرایط مناسبی نداشت. بابا خان که قبول کرد بیاد انگار دنیا رو بهم دادن. سپردمش به حوریه و با گفتن این که میرم خونه تا شام درست کنم از مریض خونه بیرون زدم. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید. و حالا ادامه داستان. اول رفتم در مغازه حسین. چند وقتی میشد یه شاگرد زبر رنگ گرفته بود و فشار کاری خودش خیلی کمتر شده بود. ماجرای دعوت بابا خانو قبول کردنش رو بهش گفتم. بنده خدا چیزی نگفت. با اینکه میدونستم دل خوشی از خانو احمد و محمود نداره، اما به خاطر من هیچی نگفت. تازه با روی خوش از این موضوع استقبال کرد. بعدم مغازه رو سپرد دست شاگردش و گفت میره واسه خونه خرید کنه. منم تندی رفتم خونه و همه جا رو جمع جور کردم. و اتاق دیگه خونه رو واسه بابا خانم حاضر کردم. یه دست رخت خواب تمیز براش انداختم و چند تا بالش و پتوی نرمم گذاشتم اونجا. یه میز کوچیکم داشتیم که آوردم تو اتاق و پارچه آب روی میز گذاشتم. چند باریم تشکش رو جابجا کردم تا بالاخره دلم راضی شد. حسین خریدار رو آورد و خودش رفت مریض خونه دنبال بابا خان. میگفت اگه خودمون نریم و منتظر اونا بمونیم فکر میکنن پشیمون شدیم از دعوتشون. واقعا ممنونش بودم. تا دم در حیاط بدرقش کردم. قبل از اینکه درو باز کنه محکم بغلش کردم و گونه‌شو بوسیدم و گفتم عاشقتم حسین. ممنون که اینقدر خوبی. حسین دستی به جای بوسش کشید و با سرخوشی گفت کاش همیشه قرار بود بابا خانت بیاد تا شما اینطور به ما میرسیدی. اشوه‌ای اومدم و گفتم یعنی کم بهت میرسم؟ چشمکی زد و ازم خداحافظی کرد. از هیجان روی پا بند نبودم. حیاط و آبوجارو زدم و بعدم رفتم تو مطبخ. مرغا رو تیکه تیکه کردم و قرار بود برای شام کبابشون کنم. دکتر گوشت قرمز رو ممنوع کرده بود و مرغم فقط کبابی و بدون نمک گفته بود بهش بدیم. دمدمای غروب بود و تازه درختا رو آبیاری کرده بودم. بوی خوش خاک آب خورده همه جا رو گرفته بود. که کسی کلیدو توی در چرخوند. با هیجان جلو رفتم. بابا خان و حسین و محمود بودن. هر دو زیر بازوی بابا خانم رو گرفته بودن. با غصه عقب رفتم تا ببرنش داخل. دلم نمیخواست تو این حال ببینمش. همراهشون به سمت اتاق رفتم. بابا خان که روی تشک دراز کشید از شدت نفس زدن کبود شده بود. کمی طول کشید و نفسش بالا اومد و تونست یکم آب بخوره. محمود صدام زد تا برم تو حیاط. وارد حیاط که شدم محمود کلافه گفت زری من مخالف اومدن آقا جون بودم. با تلخی گفتم چرا؟ لابد میخوای بگی چون من دخترش نیستم. محمود با ملایمت گفت من کاری به این موضوع ندارم زری، چون ابدا نمیشه درست و غلط این ماجرا رو فهمید. حرف من چیز دیگه ایه. بابا خان سختشه بره مسترا. ممکنه شلوارش رو حتی خیس کنه. واسه ادرارش هم یه دبه مخصوص داره. اونو باید چند ساعت یه بار خالی کنید. یا اگر شلوارش کثیف شد باید عوض شه. تو از پسش برمیای. سری گفتم معلومه که برمیام. حسینم هست. بعدم اگه چند روزه. فقط 3-4 روز دیگه. تو اصلا نگران نباش. حتی اگه 10 روزم بود بازم قرار نبود که نگران باشی. محمود سرش انداخت زیر و گفت هر اتفاقی افتاد خبر بفرست بده. من باید زودتر برم تا دیر نشده. تا دم در باهاش رفتم و خیالش رو راحت کردم که هوای بابا خان رو دارم. در حیاطو که بستم چشمم به حسین افتاد که دبه ادرار بابا خان دستش بود و داشت میبرد خالی کنه. سری جلو دویدم و خواستم ازش بگیرم که دستش رو عقب کشید و گفت چی کار میکنی زری؟ شرمنده گفتم بده خودم خالی میکنم.
نیاز نیست تو به زحمت بیفتی. حسین با همون نگاه مهربونش بهم خیره شد و گفت سری جان، تو برو شام بابا خانه تو بده. تو این کارا هم دخالت نکن. بغض کرده چشمی گفتم و به سمت مطبخ رفتم. واقعا فکرشو نمی کردم که حسین همچین رفتاری با بابا خانم داشته باشه. شامو حاضر کردم و بردم تو اتاق. بابا خان چشم بسته بود اما از لرزش پلکش مشخص بود بیداره. سفره غذا رو کنار تشکش پهن کردم و با شوخی گفتم نصرالله خان، میدونم بیدارید. خودتون رو به خواب نزنید. بابا خان چشم باز کرد و لبخند پرغصه‌ای زد. میدونستم عادت داره قبل از خوردن غذا آب بخوره. واسه همین اول لیوان آبی رو به سمتش گرفتم. دستمو پس زد و گفت آب نمیخورم دخترم. با غصه گفتم چرا بابا خان؟ نگاهش رو ازم گرفت و بهم جوابی نداد. حد زدم برای اینکه نمیتونه بره مستر آب نمیخوره. نمیدونستم باید چیکار کنم. یعنی هیچ وقت تو همچین موقعیتی قرار نگرفته بودم. لیوان آبو بردم نزدیک دهنش و گفتم یکم آب بخور بابا خان. دستم رد نکن. با اصرار من کمی آب خورد و منم مشغول گرفتن لقمه شدم. لقمه‌های کوچیک نون و مرغ میدادم دستش و در مورد نواها باهاش حرف میزدم تا حواسش پرت بشه و غذاشو بخوره. بعد از خوردن غذا هم با حوله نمناک دست و صورتشو تمیز کردم و خوابوندمش. چند دقیقه پیشش نشستم و مطمئن شدم خوابه. بعد رفتم شام حسین رو بدم. سر سفره شام صحبتو باز کردم و گفتم میگم حسین ببخشید که بدون اینکه بهت بگم از بابا خان دعوت کردم بیاد. سری تکون داد و گفت کار خوبی کردی زری جان. پدرته، حق داره بگردنت. اصلا بابت من ناراحت نباش. من یه عمو داشتم 3 ماه افتاده بود رو جا. همه کاراش با من بود. یعنی فکر نکن من بدم میاد یا اذیت میشم. اونم عین پدر خودم. گذشته ها رو فراموش کن. هرچی بین من و خان بوده برای روزای گذشته بوده. از مردونگی به دوره. الان که به کمک نیاز داره من به خاطر گذشته بهش بدی کنم. مهمترین چیزی که خان به من داده دختر دستگلی مثل تو بوده. من تا آخر عمر مدیونشم. هر قدمی هم براش بردارم کمه. قطرات اشکم عین سیل روونه شده بود. حسین با دیدن اشکم با تعجب گفت چرا گریه میکنی؟ قاشقمو زمین گذاشتم و بهش نزدیکتر شدم و آروم گفتم تو پاداش کدوم کار خوب منی؟ حسین آهسته خندید و دستمو فشرد و گفت دختر خان، این کارا رو میکنی کار دستت میدم آبرو جلوی بابا خانت میره ها. ریز خندیدم و سری ازش فاصله گرفتم و گفتم خیلی خطرناکی حسین. اصلا نمیشه بهت نزدیک شد. سری میخوای؟ نذاش حرفمو کامل کنم. خندید و با شیطنت گفت چقدرم که تو از این کارهای خطرناک من بدت میاد. لب گزیدم و سرمو گرم خوردن غذا کردم. اون شبم از عمد در اتاق بابا خان خودمونو باز گذاشتم تا اگه بابا خانم نیاز به چیزی داشت و صدام زد از خواب بیدار شم. کلاً هم خواب سبکی داشتم و با کوچکترین صدایی از خواب میپریدم. نیمه های شب بود و تازه خوابم عمیق شده بود که با حس شنیدن صدای خسخس از خواب پریدم. برای لحظه‌ای نمیدونستم چی به چی اصلا. یکم طول کشید تا به خودم اومدم و فهمیدم صدای خسخس از اتاق بابا خانمه. سراسیمه از جا بلند شدم و به سمت اتاقش رفتم. وارد اتاق که شدم اول با بوی تند ادرار شوکه شدم، اما اصلا به روی خودم نیاوردم و سری به سمتش رفتم. تو تاریک و روشنی اتاق چشمم به بابا خان افتاد که تلاش میکرد از جا پاشه و همون تلاش بی ثمرش باعث شده بود به نفس نفس بیفته. هل زده گفتم چی کار میکنی بابا خان؟ میخوای پاشی؟ حسین رو صدا کنم کمک کنه؟ بابا خان مچ دستمو گرفت و با صدای خفه‌ای گفت نه، اونو صدا نزن. برو، خودتم برو، خودم میتونم. فهمیدم شلوارش رو خیس کرده. گریم گرفته بود. از حال و روز بابا خانی که روزی برای خودش کسی بود و الان برای یه مستر رفتنم به کمک نیاز داشت. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و گفتم الهی قربونت برم، بذار کمکت کنم. طوری نشده که. صبر کن برم برات لباس بیارم. هیچی نشده. با صدای خفه‌ای گفت زری، منو ببرید ده بابا. اونجا مرتضی و سیف‌الله کارامو میکنن. بابا اوست گفتم من از مرتضی و سیف‌الله غریبه ترم بابا خان. با صدای خفه‌ای گفت بهت گفتم آب نمیخوام. ببین چی شد. با ملایمت گفتم طوری نشده بابا خان، اتفاق دیگه. سری پتو رو برداشتم و رفتم سمت حیاط. از سر و صدای ما حسین بیدار شده بود و میخواست بره تو اتاق که مانع شدم و گفتم نرو، همین جوریشم اذیته. تو رو ببینه بدتر میشه. حسین اخمی کرد و گفت تو که تنهایی نمیتونی بلندش کنی. لباسشو بده به من، کاریت نباشه. لباس و دوشک تمیز زدم دست حسین و وارد اتاق شد. درو هم پشت سرش بست. گوشمو روی در گذاشتم ببینم چی میگن. صدای گرفته و شرمنده بابا خان که رو به حسین میگفت
شرمندتم جوون. دلمو به درد آورده بود. حسین با محبت گفت این حرفا چیه میزنید خان؟ شما هم عین پدر خودم. بعدم با خنده گفت خان، هیچ وقت اینو به زری نگفتم. یعنی روم نشده بگم. ولی من تا 14-15 سالگی جامو خیس میکردم. تا دلتونم بخواد بابتش از زنم کتک خوردم. میگفت میترسم دامادت کنم و درست نشی. بابا خان سکوت کرده بود. از سر و صدایی که میومد مشخص بود حسین داره لباس و تشک بابا خان رو عوض میکنه. دوباره صدای بابا خان به گوشم رسید که میگفت من فردا برمیگردم ده جوون. برا دکترمم دوباره میام. نمیخوام به شما زحمت بدم. بعد صدای حسین به گوشم رسید که میگفت نصرالله خان، خدا شاهده من اگر کاری میکنم از ته دل خودمه. خودم به زری پیشنهاد دادم شما بیایید اینجا. خبرم داشتم که شاید نتونید کارهای شخصیتون رو انجام بدید. از من خجالت نکشید. اتفاقات گذشته باعث شده ما هیچ وقت رابطه درستی با هم نداشته باشیم. اما در نهایت شما پدر زن من هستید. حال شما که خوب باشه، حال زری هم خوبه و به خدا قسم که تو این دنیا هیچی برا من جز حال خوب زری مهم نیست. اینقدر این چیزا رو برای خودتون بزرگ نکنید. منم عین پسرتون. آدم از پسر خودش که خجالت نمیکشه. بابا خان سکوت کرده بود. اما من خیلی خوب میدونستم چه فشاری روشه. اون شب به هر سختی بود تموم شد. دمدمای صبح بود که هممون خوابمون برد. صبح با تکونه حسین از خواب بیدار شدم. ساعت نزدیک 8 صبح بود و برای بابا خانی که عادت داشت 6 صبح صبحانش رو میخورد خیلی دیر شده بود. سری صبحونه رو حاضر کردم. حسین هلهلکی خورد و رفت سر کار. حالا دیگه من مونده بودم و بابا خان. تنها بودیم. بعد از جمع کردن بساط صبحونه، سبزی خوردنی که از دیروز گرفته بودم و نرسیده بودم پاک کنم و آوردم تو اتاق کنارش تا همونجا پاکش کنم. تا اینجوری حوصله بابا خانم هم سر نره. داشت با صدای آروم قرآن میخوند. از بچگی عاشق صدای قرآن خوندنش بودم. نزدیکش نشستم و همونطور که به صدای خوندنش گوش میدادم مشغول پاک کردن شدم. بابا خان قرآنش رو بست و گفت زری بابا. جونم بابا خان، چیزی میخواید؟ گشنه نیستید؟ میخوای یه لقمه نون پنیر گردو واسهتون بگیرم؟ قرصتون رو خوردید؟ خندش گرفت و گفت خدا رحمت کنه مادرتو. عین اون یه نفس سوال میکنی بدون اینکه منتظر جواب باشی. خندیدم و گفتم ببخشید. بابا خان همونطور که با مهربونی نگام میکرد گفت شاید باورت نشه بابا، اما تو این سالا هر روز و هر شب به فکرت بودم. به فکر اینکه زندگی خوبی داری یا نه. آدمای دیگه ای گناه کردن و تاوانشو تو دادی. همش ترسم از این بود که شوهر سرکوفت گذشته رو بهت بزنه. بعد سالها تازه امروز خیالم راحت شد که این مرد درسته تو گذشته خطا و اشتباه زیاد داشته، اما از خیلیا مردتر بوده. وقتی اسم تو میبره چشماش برق میزنه. وقتی نگات میکنه من پیرمردم میتونم عشقو تو چشماش ببینم. بابا خان که اینا رو گفت رو کردم بهش و گفتم بابا خان لطفاً قصه هیچ چیزی رو نخورید. هرچی به من گذشته بخشی از سرنوشتم بوده و خدا رو شکر الان زندگی خوبی دارم. دلم میخواد گذشته ها رو فراموش کنم و هیچ کینه ای از هیچ کسی به دل نداشته باشم. اینا رو گفتم و خواستم از اتاق بیرون بزنم که بابا خان صدام زد و گفت سری. به سمتش برگشتم. آهی از ته دل کشید و گفت تو دختر منی، نور چشممی. خودت میدونی حسابت با همه فرق داره، اما من اینجا راحت نیستم بابا جان. هر بار تو چشم شوهرت نگاه میکنم از خدا مرگمو میخوام. منو برگردونید ده. اونجا سیف‌الله و مرتضی هستن، احمد و محمودن. منم تو عمارت خودم راحت ترم. نمیخوام بار اضافه ای رو شونه شما باشم. همین امروز یه اتومبیل بگیرید منو ببرید ده. واسه دیدن طبیبم دوباره برمیگردم همینجا. برگشتم کنارش نشستم. دست کبود شدهش رو بوسیدم و با غصه گفتم دلم نمیخواد بری بابا خان. تازه میخواستم بهتون بگم یه مدت اینجا پیشم بمونید. حسین که حرفی نداره. بابا خان دستش رو روی دستم گذاشت و گفت میدونم بابا جان. میدونم شوهرتون قدری مرد هست که خم به ابرو نگیره. اما وقتی خودم خونه دارم و خدم و حشم چرا اینجا بمونم و معذب باشم؟ خودت خوب میدونی تو این دنیا هیچ کسی رو به اندازه تو دوست ندارم. تو یادگار گلنسایی، اونقدر شبیهشی که وقتی حرف میزنی پرت میشم به اون سالایی که تازه با مادرت ازدواج کرده بودم. اما شرایط منو ببین، نخوا آخر عمری زیر دین داماد برم. آهی کشیدم و گفتم چشم بابا جان، هر جور شما راحتی. پس اگه اجازه بدید منم بیام یه مدت ده بمونم. بابا خان سری مخالفت کرد. نظری، من راضی نمیشم شوهرتو تنها بذاری و بیایی ده. با اصرار گفتم خب اونم میاد. اون بنده خدا تازه کارش داره میگیره. تو این فصل باشه کجا بیاد دختر. دیگه اصراری نکردم.
اما تصمیمم برای رفتن جدی بود. وسایل بابا خانو جمع کردم و بعد یه توکه پا رفتم مغازه حسین و جریان رو بهش گفتم. در مورد رفتن خودمم بهش گفتم. کمی فکر کرد و گفت منم در حد 3-4 روز میتونم مغازه رو بسپرم دست شاگردم. برا بعدشم بعداً تصمیم میگیریم. تو دوست داشتی میتونی بمونی. منم میرم و میام و بهتون سر میزنم. قرار شد من یه نهار حاضری درست کنم و خونه رو جمع و جور کنم تا حسین از یکی از رفیقاش بتونه یه اتومبیل بگیره و بیاد خونه و جمع کنیم بریم ده. ساعت از 4 عصر گذشته بود وقتی همه چیزو جمع کردیم و راهی ده شدیم. بابا خان به سختی نفس میکشید، اما همین که فهمیده بود داریم میریم ده روحیش خیلی بهتر شده بود. حقم داشت. سخت بود براش که کارهای شخصیشو حسین انجام بده. نزدیکای غروب بود که رسیدیم جلوی در عمارت بابا خان. سری وارد حیاط شدم تا یکی رو بفرستم کمک حسین تا بابا خانو بیارن داخل. حوریه تو حیاط بود و منم خیلی بی منظور لباس تیره تنم بود. به محض دیدن من کاسه بشقابایی که داشت میبرد تو مطبخ از دستش رها شد و وحشت زده گفت خدا مرگم بده، چی شده؟ سری جلو رفتم و گفتم طوری نیست حوریه، بابا خانو آوردیم، اصرار داشت برگردیم ده. حوریه نفس راحتی کشید و گفت ذلیل نشی زری، پس چرا لباس تیره پوشیدی؟ نمیگی آدم پس میافته با دیدنت؟ دلم واسش سوخت. انگار اونم تو این دنیا تنها دلخوشیش بابا خان بود. بابا خانی که یه زمانی هوا سرش آورده بود. بعدم از مرتضی و سیف الله که تو حیاط عمارت بودن خواستم تا برن کمک حسین. بابا خانو به یکی از اتاقای پایین بردیم. تک تک داروهای بابا خان با ساعتی که باید اونا رو مصرف می‌کرد و روی کاغذ نوشتم تا مرتضی که مسئول دادن داروهاش بود چیزی رو از قلم نندازه. حسینم این مابین رفته بود سری به خانواده‌اش بزنه، ولی من مونده بودم تو اتاق بابا خان. دور بابا خان که خلوت شد رو به من گفت کی برمیگردید بابا؟ گفتم حسین گفته 3-4 روزی میمونی، البته اگه مزاحم نیستیم. مزاحم یعنی چی؟ اینجا خونه خودته. هرچند خونه خودتم خالیه و میتونید اونجا هم بمونید. هنوز حرف بابا خان تموم نشده بود که در اتاق باز شد و چشمم افتاد به احمد. یه جوری نگام میکرد